سلام آرزو هستم از فالکری آرزو. امروز هم هستم خدمت شما همراهان همیشگی کانال فالکری آرزو، چه دوستان قدیم چه دوستان جدید، خیر مقدم میگم خدمتتون. آرزوی بهترین ها رو براتون دارم، امیدوارم تک تکتون در هر جای این مرز و بوم و کره خاکی که زندگی میکنین به خواسته های دلیتون برسین، رزق، روزی، برکت، رشد، نمو، پیشرفت و برآورده شدن حاجاتتون، ترقی، رشد، زایش، تولد رو براتون آوردم. تک تکتون به خواسته های قلبیتون برسین، مضافم بر اینکه تو اولویت همه این هستش که با آرامش در آرامش به همه خواسته های دلیتون انشالله که دست پیدا کنید. با آرزوی بهترین ها امروز با چای اومدم، با فال چای، امیدوارم که جواب نیتاتون رو بگیریم. لایک و کامنت لطفا یادتون نره، نیت کنید تا مثل همیشه با نام خدای مهربونمون فالمون رو شروع کنیم. بسم الله. امروز براتون عود دارچین دارم روشن میکنم به نیت آرامش، که انشالله هممون در آرامش بتونیم درست تصمیم بگیریم و به تک تک خواسته هامون برسیم، چه رزق، چه روزی، چه خواسته های دلی، چه هر آنچه که میخواییم و هر کس و هر چیزی در هر جایی که مانعی رسیدن به اهداف موشه انشالله که از سر راهمون حذف بشن. الهی آمین. خب بسم الله الرحمن الرحیم، با نام خدای مهربون فالمون رو میخوایم شروع کنیم. اول از همه تصویری که برام نماد بسی هستش که دیواری زندگی شخصی رو دارم میبینم که چیزی رو در رابطه با قضیه پولی مالی داری مخفی کاری میکنی، تو رابطه، تو کار، تو زندگی بود مالی داره. حالا تو هیته کاری از خانوادت در رابطه با قضیه پولی مالی یا کاری داری قایم میکنی، خانم یا آقایی، یا اینکه هر چی هستش، یک بحث مالی یا مشکل مالی یا یک پنهانکاری مالی که به زودی برملا خواهد شد، یکی از اعضای خانواده یا یکی این شخصی که با شما خیلی نزدیک و دیواره زندگی شما وصله. ببینیم چه خبره. خب رزق و روزی براتون افتاده به کمتر از یک وعده بسیار نزدیک. نون براتون افتاده، انشاءالله که رزق و روزی نصیبتون میشه انشاءالله. تو دیواره زندگیتون براتون دارم ببینم دوستانی که اگر از شخصی خصوصا از آقایی که چشمای حالا نافذی دارن ازش وخم کرده، حالا خانم آقا فرقی نمیکنه، آقایی از دستتون دلخور هست، بینیش رو ببینین، چونش رو ببینین، چشمش رو ببینین، ابروش رو ببینین، بهتون پشت کرده، اسبی که دارم براتون ببینم به تاخت، خبر براتون افتاده، از طرفش به زودی خبر دریافت میکنی. علارغم این که الان شما چشم انتظارم هستین، به زودی از این چشم انتظاری بیرون میایین، خبری که به سرعت به تاخت به گوشتون میرسه، راه دلیتون بسته است یا راهتون ارتباطیتون الان قطعی یا از هم بیخبرین یا پشت کرده به هم هستین و چشم انتظار، خبری به زودی از طرفش دریافت خواهید کرد. زنگوله براتون افتاده به یک وعده، خبر خوش ازدواج رو براتون دارم میبینم. تو هفت وعده آینده به یک موفقیت دست پیدا خواهید کرد. اگر تو فکر یک جراحی هستین، جراحی که دلتون میخواد انجام بدید، پس یک عمل و یک چیزی که دلخواهیه. حالا این جراحی میتونه زیبایی باشه، یه حرکت زیبایی تو صورتتون، تو بدنتون، هر حرکتی که میخواید انجام بدید، یا اصلا چیزیه که شما رو یک دور از روی یک مشکلی دارین که با یک جراحی شما رو زیباتر میکنه، براتون دارم میبینم. این اتفاق به زودی رو خواهد داد، کمتر از پنج وعده آینده، و باعث خوشحالی قلبیتون میشه. هیچ خطری هم تهدیدتون انشالله که توکل به خدا نمیکنه. دوستانی که تو بهت زده هستین، در حالتی که کسی شما رو ترک کرده یا راه احساسیتون بسته است، ولی تو حالت بهت و حیرت دارم میبینمتون. انگار کسی بی دلیل از پیش شما رفته، انگار کسی بی دلیل از شما ارتباطش رو با شما قطع کرده، تو حالت بهتین، یا از رفتن کسی هنوز تو شوکین، به زودی از این شوک با یک زنگ یک تماس بیرون میای. اگر دوستانی هستین که تو اسم فامیلتون حرف ب، حرف ی، حرف دال، حرف ر، حرف الف دارین، حتی حرف سین دارین، خبر براتون افتاده، خونه براتون افتاده، حالا قصد جابجایی خونه دارین، اتفاقاتی قرار مرتبط با یک خونه براتون رخ بده، چهار دیواری خونه رو میبینم. حالا هر اتفاق قشنگی هست که بالای سرش تو چشم افتاده، چشم انتظاری، حالا میتونه خونه، جابجایی خونه باشه، مرتبط با قضیه خونه، نقل مکان میخوایم بکنین، خبر
رو در رابطه با یه خونه قرار به گوشتون برسه، تو خونتون اخباری قرار به گوشتون برسه، برای ازدواج و جابجایی به یه خونه دیگه، هر چه هستش یه مرتبط با قضیه خونه ملک چهار دیواری به زودی از یک چشم انتظاری بیرون آمدن براتون افتاده. صلح و آشتی براتون دارم ببینم. کسی که داره میاد به سمتتون ولی گولشو نخورین. کسی ممکنه بیاد به سمتتون برای آشتی، اما نه برای آشتی که برای شما حسی داشته باشه. داره ببینی این نیتی داره، یعنی میخواد با شما صلح و آشتی بکنه. یه ثبت، یک سند، یک کار قانونیش گیره یا لنگ یک مشکل قانونی یا گیر قانونیه، داره میاد با شما یه صلح و آشتی رو راه بندازه ولی مقطعی. پس هشدار، دقت کنی. پس اگه داره برای آشتی یا برای صلح داره پا میذاره جلو و داره میاد، هدفش اینه که اون کارش، اون کار سندی، حالا محرمیت، کار قانونیه، یه میدونم قراردادی باید امضا میشده نشده، سندی باید به نامش میشده نشده، سند یه موضوعی برمیگرده به یک سند که به خاطر اون داره به سمتتون قدم برمیداره، به سمتتون میاد برای یک آشتی. حواستون باشه، گول نخورید. بازم تاکید میکنم رزق و روزی براتون دارم میبینم. دوستانی که دارین عشق میریزین، نظر و نیاز کردین و دارین عشق میریزین، حاجت میخواین، انشالله که حاجت دلتون رو به زودی میگیرین یا نظر و نیازی بکنین که این عشقا انشالله به عشقای شادی تبدیل بشه. الهی آمین. پولی به دستتون میرسه که میتونی یه خریدی بکنی، حالا اون چیزی که دلتون میخواد از چرخ خرید داره گرفته میشه. میتونی از مایحتاج زندگیتون رو قدری تهیه بکنی یا اینکه اصلا نبرین خرید و یه سری چیزایی که دوست دارین رو یا لازم دارین رو تهیه بکنی. یه صندلی هم براتون اینجا افتاده ها. صندلی شغل هم میتونه معنی بده، کار هم میتونه معنی بده، ورود به بازار کار هم میتونه معنی بده، یا تو موقعیت کاریتون جاتون شاید ثابت بشه و تثبیت هم بشه. مواظب باشین یه خطری رو تو کمین دارم ببینم کسی یا شخصی یا به واسطه شخصی یا یه چیزی انگار کمین کرده بهتون آسیب بزنه. مواظب باشین از این. حالا یه قدری حواستون به پیرامونتون بیشتر لطفا جمع باشه. یک شرایط براتون پیش بیاد برای یک فرصت فوق العاده ایدئال توی زندگیتون، این شرایط میتونه یک تغییر اساسی توی زندگی شما ایجاد کنه. پس مواظب باشین. اگر یک موقعیت قشنگی بهتون پیشنهاد دادن، یه شرایطی براتون پیش اومد که احساس کردید این شرایط شرایطی هستش که باید ازش به نحو احسن استفاده کنی، این موقعیت به قشنگی رو از دست ندی. ببین مثل یه پل موفقیت برای شما میمونه که شما رو از یک موقعیت به یک موقعیت دیگه و بهتر و قشنگتر میرسونه و این کمتر از سه وعده دیگه براتون رو خواهد داد. حالا میتونه به واسطه کسی باشه، اصلا یهو خودتون شرایط براتون مهیا بشه که از این فرصت میگه استفاده بکنی و شرایط رو از دست ندی. فراز و نشیب زندگیتون رو فراوان دارم ببینم. یا هر جا که میدین به یه در بسته میخوری یا انگار به دیواری میخوری یا کوهی جلو تو سبز میشه، انگار که میرین تا یه جایی میرسین دوباره به یک ماره به یک مشکل برمیخورین. تا چهار وعده آینده از این شرایط ناراحت کننده خب عذابتون داره میده، ناراحتتون داره میکنه، خروج میکنین. آقایی که ترکتون کرده، خانمی که چشمت هنوز دنبال دل، خانمی که هنوز چشمت دنبال این آقا هستش، ببینین ایشون هم دوست داره. قلبو ببینین پشت سر، دلش رو شکوندی یا دل شکسته است یا مرتبط با یک محرمیت ازدواج یا متعهله یا هنوز تعهد کسی داره رفته، ولی قلبش پیش شماست و دوباره به سمتتون برمیگرده و ارتباطش با شما شکل میگیره. حالا یا برای محرمیت به سمت شما داره میاد ازدواج، نه اینکه دلش رو شکوندی، یا متعهله ولی به سمتتون دوباره برمیگرده و این اتفاق هم به زودی براتون رخ میده. خانوما دامن به پا، خروج براتون افتاده از دایره زندگی، بیرون و روبروتون هر چی دارم ببینم فقط روشناییه. بس اتفاقات قشنگ براتون هست، برای کار، برای نمیتونم تحصیل، برای سفر، برای مسافرت، مرتبط با هر مسئله که دارین اقدام میکنی اتفاقات قشنگی در راه داری. توی ایده ازدواجی من مشخص نیست خانم یا آقا، ولی داری قدماتو تون تون برمیداری، یه ذره آهسته. این ازدواج یا خواستگاری که داری میری سر میگیره، ازدواج که سر میگیره یا ازدواج که انجام میشه، یعنی شنگه نه حالا با ایشون شما ازدواج خواهی کرد، ولی گاماتو یه ذره آروم آروم بردار، یه ذره پرسجو کن، یه ذره تحقیق کن، یه ذره در رابطه با یا زمان با هم بیشتر بگذاریم، وقت بیشتر با هم بگذاریم. شتاب، عجله، بودو بودو برای یک راه احساسی ازدواجی رو داره به من نشان میده که این ممکنه یه وقتی یک درصد خدای نکرده به ضررتون تمام بشه. پس لطفا در رابطه با حیطه ازدواج قدری تعامل کنی یا
به هم دیگه زمان بدین، از هم دیگه اطلاعاتی بیشتری کسب کنین یا فرصت به هم دیگه بدین تا بیشتر هم دیگه رو بشناسین. به زودی جهت براتون مشخص بشه، تو مسیری که دارین قدم برمی‌دارین راه براتون مشخص میشه، یا دقت کنین حرکت یا هدفی که دارین دنبال می‌کنین مسیر می‌رسه با حالا یه خروس هستش که دارین نشون میدن که به جهت رو نشون میده، موقعیت یا شرایطی براتون به وجود میاد یا در مسیری که دارین حرکت می‌کنین مسیر براتون مشخص میشه، یا به مسیر یا به اون جایی که میخواییم برین توجه کنین و از مسیر خارج نشین. دقیقا مرتبط با همون هدفی که دارین دنبال میکنین مستقیم برین و به اون جهت و هدف نهاییتون تمرکز کنین رو اون جهت و به هدفتون برسین. آقایی به زندگیتون داره ورود میکنه، هر کسی که هست دلش پیش شما سیا دارین بیاد، قلبش رو به شما دو دستی تقدیم کنه. پس ورود آقایی رو دارم ببینم، قد و قامت تقریبا میتونم کشیده بهتون بگم، قلبی که زیر پا دارم میبینم، با قلبش داره میاد پیش شما، قلبا دوستتون داره یا برای راه دلی و احساسی داره بهتون پیشنهاد احساسی میده. هر کسی که هستن دلشون پیش شماست و شما رو دوست دارن. خب دارین چیزی رو دارین با چنگ و دندون میخواین حفظ کنین. چیزی که دارم بهتون میگم با چنگ و دندونم دارین حفظش میکنین و به دستش هم خواهین آورد، ببینین هرچی که ازش قلب افتاده و راه افتاده، یعنی یه چیزیه که مرتبط با یه حرکتی انجام دادین، حالا میخواین به خواسته دلیتون برسین یا راهی رو رفتین، مسیر رو رفتین، یه جایی رسیدین که نمیخواین دیگه اون موقعیت رو از دست بدین، با چنگ و دندون یک شرایط و موقعیتی رو حفظ کردین. هرچی که هست راه یک تاش براتون رضایت قلبی داره، یا الان به خواسته دلیتون رسیدین یا به زودی میرسین و اون موقعیت رو با چنگ و دندون حفظ کنی و این فرصت رو از دست ندید. دوستانی که راه دلیتون بسته است تا 4 وعده آینده ارتباطتون دوباره شکل میگیره، دوستانی که پر پرواز یا سفر مسافرت نیت کردین یه مشکل دارن براتون ببینم، تا مشکلتون رو مرتفع نکنین پرواز سفری رخ نخواهد داد. دوستانی که تو اسم فامیلتون حرف A، حرف R، حرف تی دو نقطه، حرف فکر میکنم یا دال یا ره، حالا ما بگیم هم دال هم ره داریم، به زودی قلبتون شاد میشه، میتونه ازدواج، محرمیت، دوستی باشه یا هر خواسته دلی که دارین انشالله برآورده خواهد شد. شاخه ای رو دارم براتون میبینم آقای یا خانمی که چشم دوختی به این، مثل یه درختی که تازه میخواد شاخ و برگ بده یا نهال بده، حالا یا دارین تازه آغاز یک زندگی یا شوخی یا رشدتونه، یا دارین پیشرفتی میکنین و شخصی نظارگر رشد و پیشرفت و ترقی شما هستن، یا اینکه نه درختی که تازه داره جوانه میزنه، بچه بارداری، زایش، تولد یا شاخ و برگای خانوادهتون داره اضافه میشه، عروس میاد تو خونتون، داماد داره میاد به خونتون، یا ازدواج داری میکنی یا به هر حالتی هست شاخ و برگ. یه تفسیر دیگه هم من براش دارم میکنم، شاید شخصی هستش که دیدین ببینین انگار بعضی رو کاشتین، حالا منتظرین داره بذرتون نهالی تبدیل میشه، شاید تلاشی کردین برای کاری، برای هدفی، برای چیزی و حالا دارین ثمرش رو میبینین و نظارگر این هستین، داره رشد میکنه، رشدش رو دارین نگاه میکنین، گریختن براتون دارم ببینم، به سرعت دارین فرار میکنین و آقایی که دست یک خانم گریزون دارم ببینم، علتش هم بسنین بهتون بگم، وقتی متوجه بشه که پای یک شخص دیگه این وسط هست، پیراهن یعنی یک شخص دیگه توی رابطه یا توی زندگیش هست، دنبالتون، حالا دنبال کردنی هستش که ولتون نمیکنه تا بفهمید چرا بهش خیانت کردین و شما رو آقایی که گریزون دارم میبینم. پس هشدار دارم بهتون میدم، حواستون جمع کنید، به زودی دست آقایون رو میشه، مرتبط به یک قضیه دلی احساسی حضور شخص دیگه توی زندگی یا متعهدی یا با کسی دیگه در ارتباطی و خانمی که این قضیه رو به زودی متوجه خواهد شد، انگشتری که شکسته خواهد شد و قلبی که واژگون دارم ببینم و زندگی مشترکی که از هم میپاشه. بازم تاکید میکنم اگر من جدایی رو میگم هستند به وفور در روز من دارم با افراد در ارتباط هستم که دوست دارم ببینن که این اتفاق که میفته، انگشتر محرمیت، ازدواجی که به هم میخوره، زندگی ناآرامی که داریم و زندگی مشترکی که ختم میشه، تمام پایان پیدا میکنه و از هم دیگه جدا میشیم. چی رو به دست میارین که تو دستاتون گرفتین رو با موفقیت، با چه روشه، به چه روشنایی هم دارم میبینم، انگار به یه چیزی دست پیدا کردین، البته من اینو شبیه کوزه میبینم، مال، پول،
کوزه، ثروت، مال، پولی که به روشنایی مال حلال رو دارم صحبت میکنم به دست میاریم و هنگار تو دستاتون میخواین شادی داری میکنی، پس یک مالی بودی که یا دستیافتنی نبوده یا با زحمت یا با سختی یا با درد سر یا با حال به هر طریقه بودی یا پروسه طولانی رو طی کردی تا بالاخره این مال پول به دستتون برسه، بالاخره این کوزه این پول و مال روشن و حلال رو تو دستای شما دارم میبینم. مریضی که یواش یواش داره سرش از جا بلند میکنه و سلامتی یک بیمار رو دارم میبینم. انشالله که همه مریضا سلامتیشون رو به زودی به دست بیارم و انشالله که سر پا بشم. و کبوتری که براتون خبر میاره و شما در حالت رقصان دارم ببینمتون، چه خبری قراره به گوشتون برسه یا چه خبری مرتبط با هر چه که نیت شماست، خبری که شما شادی میکنی، پایکوبی میکنی، حالا این خبر ازدواجتونه، خبر پولی، خبر مالی، خبر احساسی، خبر کاری، هر چه که هست شما رو به حالت رقصان دارم ببینم، شادی بی‌بس از یک خبر که به زودی به گوشتون میرسه، یک تلاطم، یک آرامی براتون به آرامش تبدیل میشه انشالله. خودتون ببینید درخت نخل خرما از شکوفایی میگه، از رشد میگه، از بچه میگه، از بارداری میگه، از رزق میگه، از روزی و برکت میگه، از کار میگه، هر چه که هست درخت خرما نخل از اتفاقات قشنگی که براتون انشالله به زودی رو خواهد داد داره خبر. فال چای بسیار زیباست، همونطور که آخر هفته فال چای ماه به ماه خواهیم داشت که حتما میبینیم انشالله. بیایم ببینیم این بر چه خبره. به زودی شخصی به زندگیتون ورود میکنه، قصدنیتش هم محرمیت ازدواج هستش، یعنی کسی که داره میاد برای ازدواج و برای خواستگاری به زندگیتون میاد، شخصیت بسیار مثبت و روشنی دارم ببینم، یا خانم یا آقایی که وارد یک زندگی میشی پس میشه خواستگاری به زندگیتون ورود میکنه، به زودی دارم صحبت میکنم مراحل ازدواج، یا اصلا ازدواج که داری پا میذارین تو زندگی شخصی، یا خانمی هستی که داری پا به زندگی شخصی میذاری، به زودی هم اتفاق براتون رو خواهد انشاءالله. خروج شخصی از دایره زندگی برای کسب و کار یا برای درآمد یا برای پول براتون افتاده، مشکل هایی که پشت سر میذاری، سردرگمی هایی که پشت سر میذاری، یا از یک بلا تکلیفی بیرون میایین تا بالاخره تصمیم بگیرین راهی بشین، حالا شهر یا کشوری عازم بشین برای یک منبع درآمد، حالا ممکنه برین جایی که پول بهتری داره، جایی کار بهتری، کاری جایی که پول درآمد بهتری داره، یا اصلا برین جایی برای کار، مال، پول، یا حتی میتونه برای یک عقد قرارداد کاری مالی شما راهی بشین و اینجا الان سردرگم و بلا تکلیف هستین، مشکلات و سردرگمی هایی که پشت سر میذارین و راهی خواهین شد. صف روشنی که براتون دارم میبینم، ولی یه صف این ور مرزه، یه صف اون ور مرزه، دو تا خونه دارین، یا یکی این وره یکی اون وره، یکی توی ایشن توی کشور یکی توی کشور دیگه دارم میبینم، با موفقیت وصال سر خواهد گرفت. دو نفری که از هم دیگه در دو مرز قرار گرفتیم توی یک دو تا کشور مختلف هستیم، یا با هم دوستیم یا با هم محرمی یا با هم ارتباطی دارین، هر چی فرزندتون هستن یا هر چه هستش، این ارتباط شما زیر یک سقف قرار میگیری، به هم دیگه وصل میشین، حالا دیدار و ملاقات، ازدواج، توی یه خونه مستقر میشین، با هم دیگه یکی میشین. ببینید آقا اینجا قلب افتاده، دلیه، دو نفری که هم دیگه رو دوست دارید در دو کشور مختلف هستن، در دو جای مختلف هستین، در دو مرز زندگی میکنین، یکی میشین، زیر یک سقف با هم دیگه قرار میگیرین، وقفه افتاده، ویرگول، زمان بردی و وقفه افتاده و یه تایم میبره زمان، ولی یه ازدواج قشنگ که موفقیت آمیز رو براتون دارم میبینم انشاءالله. خب اگر توی موقعیت مالی یه ذره وقتی به هم قرار گرفتین یا شرایط مالی توی یه ذره که چه عرض کنم بیشتر از یه ذره اوضاع به هم رفته است، بازم بهتون میگم مژده بهتون دادم درخت نخل از رزق و روزی و برکت داره میاد، اینجا بازم شاخه گندم براتون افتاده، پس پول و مال، هواپیمایی که داره میشینه، مسافر دارین، سفر کرده دارین، مسافر براتون افتاده، کسی که ازش دارین منتظر اومدنش هستین، پس از یک سفر از کسی که راه دوره خبر براتون میاد یا دیدار و ملاقاتی باشه شخصی تازه میکنی. موشه رو نگاه کنی، حالا نمیدونیم آقا موشه از خانم موشه از هر که هستش که روی کاپی قرار گرفته، مواظب باشید یک موفقیتتون به سرقت نره، ممکنه شما یه تلاشی کردین اون تلاش شما رو کسی بدوزه، یا برای کاری برای یک هدفی شما بدوشو کردین یکی دیگه ثمرش رو بگیره، این میتونه معنی بده، یا اینکه
یا از سرقت میگه، یا از کنجکاوی بیش از اندازه، یا تجسس بیش از اندازه، یا به زبان عامیانه فضولی بیش از اندازه نسبت به موفقیت شما. کسی که روی کاف شما نشسته و داره سر از موفقیت شما، چرا، چه جوری، چطوری شما به یک موفقیت دست پیدا کردید. پس هر دو حالت رو بهتون گفتم که هشدار، حواستون لطفا جمع باشه. تلاش داریم میکنیم، پاداش میگیریم. همت داریم میکنیم، بدو بدو داریم میکنیم، بیوقفه، پس نتیجهش هم قطعا دریافت خواهید کرد. این تلاشی که شما داری میکنی ثمرش رو میگیری. راهی که داری توش حرکت میکنی نتیجه داره، ثمر داره، به نتیجه میرسین. وسط راه استوب نکنین، ادامه بدین و جوابش رو بگیرین. یکی از مشکلات زندگیتون به زودی حذف میشه یا از زندگیتون میره بیرون یا خلاص میشین که دغدغه فکرش رو ندارید. سود براتون افتاده، سود استارت کاریه تا 17 روز آینده. دقت کنین، تا 17 روز آینده استارت کاری خورده میشه. حالا میتونه استارت یک دوستی باشه، استارت یک ازدواج باشه، استارت یک کار باشه، استارت یک سفر، مسافرت. یعنی سودش خورده میشه آغاز. یا توی یک زمینه تحصیلی، ورزشی، کاری میخواین اقدام کنین تا 17 روز. ببینین فعال جنبه کلی داره. و وقتی میگم تا، یعنی از زمانی که شما فالو دارین میبینین بدون زمانه، از زمانی که ملاحظه میکنین تا 17 روز آینده استارت یک کاری براتون با موفقیت خورده میشه. تا 3 وعده آینده وضعیت یک سقف مشخص میشه. این سقف هر شکه هست، تا 3 وعده آینده مشخص میشه که این زیر این سقف یا توی این سقف یا برای این سقف، هر کاری که دارین اقدام میکنین مرتبط به این سقفی هستش. خونتون، کارتون، تلاشی برای یک سقفی دارین انجام میدین، تا 3 وعده وضعیتش مشخص میشه. از شخصی که حرف ز یا اسمش با حرف زد یا ز شروع میشه، برات یه خبر خوش افتاده یا خوش خبری از طرف ایشون یا از طرف ایشون یه خبر افتاده، انشالله حرف زد. ز و دیگه براتون بگم، دوستانی که با هم دیگه پشت کردی، خانم یا آقایی که با هم دیگه قهر هستین و میمه دال هم توی اسم فامیل، حالا میتونه بینتون باشه، تو اسم فامیل خانم یا آقایی که میمه دال دارین، حالا ممکنه این حروف تو اسم جفتتون مشترک باشه، چون بالای سره تو خانم آقایی که با هم دیگه پشت کردین افتاده، به زودی مشکلتون حل میشه و دوباره با هم دیگه کاری رو شروع میکنی، یا با هم همراه میشین، یا هم مسیر میشین، یا با هم همکاریتون رو، یا ازدواج و زندگی مشترکتون رو دوباره با هم دیگه ادامه بدین. الان با هم، یا محرمیتتون رو با هم ادامه بدین، الان با هم دیگه پشت کردین. میم هی داله، حالا هیش خیلی گویا نیست، مثل هی دو چشمم حتی میتونه بمونه. هی، هر هی رو شما در نظر بگیره. از قدرت داره میگه، خودتون به فیل رو ببینی، قدرت ورود به نعل قشنگی که زیر پاتون ببینیم و خورتون به یک فیل. پس ورود به یک بازار کاری براتون افتاده، یا توی موقعیت کاری به یک خوششانسی، یک موفقیت قشنگ دست پیدا میکنی، یا اینکه وارد یک فعالیت کاری یا موقعیت کاری خیلی قشنگی میشین که براتون شانس داره، خوششانسی براتون داره. دوستانی که تو اسم فامیلتون حرف ده، حرف یه، حرف آیه با کلا، یا حالا آیه با کلا دارم میبینم دارین، حرف میم دارین، تا 27 روز آینده یه خبر براتون افتاده، کبوتر افتاده. حالا برتر به هر مسئله میتونه یه خبر بهتون به دستتون برسه. چه اتفاقی براتون قرار رخ بده؟ شما بر بلند و قرار میگیریم و مثل شاهین، مثل عقاب، یعنی بخت، اقبال، خوششانسی، برد، موفقیت، روی سکوی و دستاتون رو گشوده، مثل شاهینی که پراشو باز میکنه. توی حالت بر بلند ها دارم میبینم اتون، پس به یک موفقیت دست پیدا میکنی و دستاتون رو باز میکنه به نشانی موفقیت و موفقیتی که دست بهش پیدا کردی. و جالبتر اینجاست که زیرش رو نگاه کنید، دو تا چشم مثل شیطنت آمیز که لب خندان شیطنت آمیز معنادار منفی، شاهد و نظارگر این موفقیت شماست و داره شما رو بعد رو نگاه میکنه، چشمش مثل باه میمونه. مشاله چیزی که زیاده بدخواه. گل براتون افتاده، ولی گلی که قابل تشخیص نیست، نمیدونم چه گلی. پس اگر گلی که قابل تشخیص نباشه، تفسیرش تو فال ببینید، آموزش هم به نوعی دارم بهتون میدم، تفسیرش توی فال رسیدن به یک آرزو و خواسته دلیتون هستش، یا آرزویی که براتون انشالله برآورده میشه، خواسته دلی که دارین، یا حالا هر چی که دلتون میخواد پیش دست پیدا کنی پیدا میکنی. اگر چون هیچ شکم، معده، روده، توی قسمت دستتون رو دلتون گرفتید، درد دارین، راه دوا و درمان براتون
براتون افتاده. حالا میتونه عصبی باشی یا اینکه واقعا تو این ناحیه گوارش مشکل دارین، حتما راه دوا و درمان براتون دارم ببینم. یه خوششانسی از یک ثبت سند براتون افتاده، یه خوششانسی از یک موقعیت سندی براتون افتاده. این سند برمیگرده به یک سقف یا مرتبط با یک سقفی هست که شما شانس با شما رو میاره و یه کار سندی انجام میشه. تا 7 روز آینده یا 7 وعده نزدیک این اتفاق سندی که برمیگرده به سقفی، ولی شاید سخونت رو حواستن و سندش به نامتون نشده یا یک قراردادی هنوز رو سن رو هواست، یا توی زیر سقف کاریتون معاملاتی که دوی انجام دی یا قراردادی که انجام دین استخدامتون هر چی هستش رو هواست. این امضا، این سند یا این مهر یا این تایید براتون تو 7 وعده نزدیک خورده میشه. خودتون نگاه کنی ببینید، خرچنگو نگاه کنی، خرچنگ. پس مواظب باشین تو چنگال کسی نیفتی. اگه تو چنگ کسی بیفتی قشنگ آسیب ببینید. پس جنبه هشدار داره. تا 1 وعده آینده یه پول به دستتون میرسه، 1 وعده که به 1 ساعت، 1 روز، 1 هفته، به ماه انشاءالله که نخواهد کشید، مالی به دستتون میرسه. آقایی که قدرت داره کلاه روی سرش دارم ببینم الان تو دل زندگیتون هست، قلبن دوستت داره، قلبن دوستش دارین. حالا این آقا هر کسی هست و برای شما، حالا هر شخصی هستش، نماد یه مظهر قدرت، مظهر حالا هرچی، یا دیدین میگم من شخصی برای من حکم یه حالا کیو داره، یه کسی که خیلی براتون حائز اهمیت، دوست دارین تلاش کنیم تا به اون برسید یا موقعیت اون رو پیدا بکنید، یا این حالت هستش، یا شخصی که شما رو برای رسیدن به خواسته هاتون کمکتون میکنه تا به موفقیتاتون برسید. هر کسی هست غالبا دوستتون داره. کلاغی که نوکش رو ببینید، کفه پنجم براتون افتاده. ثروت صحبت، یک ثروت داره میکنه، ولی چرا تقسیم مثل مال، مثل ارث، مثل میراثی که داره تقسیم میشه و به دستتون میرسه، دقیقاً وسط پنجم براتون افتاده. بس منتظر باشین که انشالله به زودی ثروتی نصیبتون خواهد شد. یک راه دادگاهی یا ترازوی یا راه قانون براتون دارم میبینم، ولی پیرامون این راه دادگاه خیلی ها بهتون دروغ گفتن، یا خیلی ها در حقتون ظلم کردن، یا خیلی ها در حقتون بدی کردن. کسایی که به نوعی ربط داشتن به کار قانونی شما یا برای کار قانونی شما داشتن کارا رو انجام میدادن، در حقتون جفا کردن یا در حقتون ظلم کردن، یا کاری که باید درست و به نحو احسن براتون انجام میدادن انجام ندادن، کارماش رو پس میدن. کسایی که در حقتون بی‌عدالتی کردن، حالا میتونه این ترازو باشه، وکیل باشه، کار قانونی باشه، هر چیزی که برای شما رو براتون دردسر ایجاد کردن یا مشکل تو راهی براتون، خصوصا تو قضیه دادگاهی قانونی، کارهای برنگرده، کارهای رسمی ایجاد کردن، کارماش رو پس میدن و به زودی تقاضاش رو پس میدن. نگاه کنین به زودی اتفاق براتون رخ میده. یه دیدار و ملاقات خیلی قشنگم براتون افتاده. این وسط یه راه احساسی دلی که داره به هم دیگه تازه جوش بخوره. واسه یه دیدار و ملاقات احساسی رمانتیک دارم براتون ببینم، یا تازه میخوای با هم صحبت کنین، دوست بشین یا داری با هم صحبت میکنین برای یک ازدواج و محرمیت. البته که میتونم یه تفسیرم براتون بکنم، چون قلب افتاده. دیدار و ملاقات میتونه دیدار و ملاقات کاری هم باشه یا مرتبط با یک ملاقاتی که با هم دیگه انجام میدیم، و این قلبی که این وسط افتاده که امیدوارم بتونید ببینی، نشان دهنده این هستش از یک دیدار و ملاقات رضایت قلبیتون حاصل میشه. حالا میتونه یه قرار و ملاقات کاری باشه، احساسی باشه، ازدواجی باشه، یا هر قرار و ملاقاتی که باشه. ماشین میخریم، پر در میاریم، خرید وسیله نقلیه رو براتون دارم ببینم. حالا درسته که حالا تمام و کمال شاید پولش رو کاملا نداشته باشی، یا با قرض و قله داری میگیری، یا با وام و قسط داری تهیه میکنی، ولی انقدر خوشحالتون میکنی که حتی اول با بدهی هست بال در میاری و راهی میشین. یه سفری هم اولین سفرتون هم به سلامتی انشالله میرین و به دل خوش انشالله. راههای دلی و احساسی زیاد براتون افتاده، راههای دلی و احساسی که منتهی به ازدواج میشه انشالله دارم براتون میبینم، و یک خطرم براتون بیخ گوشتون داره میگذره، یا خطری ممکنه مواظب باشه. یه صدقه برای وجود گل و نازنین خودتون بدین. هر چیزی که دائما داره به تعویق میفته، هر مسئله که دائما به تعویق داره میفته، تا 1 وعده آینده وضعیتش مشخص خواهد شد انشالله. وضعیت دیگه براتون بگم، یه سقفی هم داره واژگون میشه، ولی یکی داره میاد داره ببینید
سخت یا خونه یا موقعیت کاریتون نگاه رو حواسی و داره به هم میخوره، یا کسب و کارتون یا اوضاع کاریتون یا خونتون داره به هم میریزه، ولی یه شخصی رو دارم میبینم که دستش به این سخت، یعنی داره کمکتون میکنه تو کارتون یا زندگیتون از هم نپاشه، یا کسی کمک، یا شما هستین به داره کسی میریسین که کار یا موقعیت کاریش یا موقعیت خونش رو به دادش میریسین که این موقعیت رو از دست نده یا زندگیش یا کارش رو از دست نده. انشالله که شما یه مهربون و خوشقلب هستین که به داده کسی میرسین. یه ماهی هم داره به سمت زندگی تو میاد، ولی این ماهی پولیه که برای خرج محرمیت و ازدواج و کارهای دلی و احساسی و ازدواجی هزینه میکنی، یعنی پولیه که یا از وام ازدواجتونه یا داری از جای پولی میگیریم برای ازدواج و محرمیت. دارم صحبت میکنم حلقه ماهی برای ازدواج، برای ازدواج و محرمیت مالی به دستتون میرسه اگر گیر مالی یا پولی برای این کار دارید. این هم از کار امروز، امیدوارم که از کارتون رضایت داشته باشین. با آرزوی بهترین ها برای شما نازنینان. با دقیق کامنتاتون متوجه میشم که جواب نیتاتون رو گرفتین. تا دیداری بعد، خدا نگهدار. فانکدی آرزو.